سلام به شما دوستان شار داستان، خوش اومدید به نهمین داستان شاهنامه حکیم سخن، پادشاهی فریدون، قسمت دوم، جنگ سه برادر. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما با سابسکرایب کردن و لایک این ویدیو از ما حمایت کنید. من حمید هستم، اینجا کانال رضا یکشم. تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. آنچه گذشت. فریدون بعد از شکست ضحاک به پادشاهی رسید و مرکز حکومت را شهر تمیشه برگزید. پس از سالها از همسران خود شهرناز و ارمناز دارای 3 فرزند پسر شد که اونا را همسرانی اصیل و پاکدامن انتخاب کرد. فریدون از هر موقعیتی استفاده میکرد تا بتونه توانایی و هنر فرزندانش رو امتحان کنه، از سرما و بوران تا اژدها، تا بتونه برای اون جایگاه و نام مناسبی انتخاب کنه. نام پسر بزرگتر را سلم و نام همسرش را آرزو گذاشت. نام پسر میانی را تور و نام همسرش را ماه آزاد خوی گذاشت و نام پسر کوچکتر را ایرج و نام همسرش را سهی برگزید. که این خلاصه ای از قسمت 8 داستان شاهنامه است که میتونید از لینک درج شده مشاهده بفرمایید. و حال ادامه داستان، پادشاهی فریدون، جنگ 3 برادر. فریدون ممالک را بین فرزندان خود تقسیم کرد. ناحیه مغرب سرزمین روم را به سلم داد و او را با لشکری به آنجا فرستاد و تور را به ناحیه مشرق چین و هندوستان فرستاد تا فرمانروای آنجا باشد و ایران را به ایرج سپرد و به مرکز حکومتش روانه ساخت. از این تقسیم چندین سال گذشت و فریدون به سالخوردگی رسید. سلم از اینکه ایران را پدر سهم فرزند کوچکتر خود کرده است به خشم آمد. پس به سمت برادر میانی تور روانه شد. به ناحیه چین و هندوستان رسید و به نزد برادر میانی رفت و گفت پدر در تقسیم ممالک بر ما ستم کرده و کشوری چون ایران را به کوچکترین فرزند داده و نسبت به 2 پسر دیگر که از او سال بزرگترند ظلم کرده. ایران میبایست سهم تو باشد ای تور. تور با برادر بزرگ خود در کینه ورزی همدست شد و نامه‌ای برای پدر فرستادند و از او خواستند که در تقسیمی که کرده است تجدید نظر کند. فرستاده 2 برادر نزد فریدون آمد و پیغام آنان را به فریدون داد. فریدون از حسادت و نفرت 2 پسر بزرگ خود عصبانی شد و نامه تند و سرزنش آمیزی برای سلم و تور نوشت که من به آنان ظلم نکردم و همه فرزندان را به یک حد عزیز می‌دارم و حال آنکه خود را شایسته این جایگاه نمی‌دانید آماده جنگ و نبرد باشید. آنگاه به ایرج گفت برادران تو نیتشان جنگ و سرنگونی توست. ایرج به فریدون گفت فرصت دهید تا من خود با آنان صحبت کنم، آنان را به یکدلی بخوانم و برای از میان برداشتن کدورت از سلطنت ایران کنار می‌روم. پدر بر پاکدلی او آفرین گفت و او را با نامه‌هایی نزد فرادران فرستاد. ایرج را گرامی دارند و نیت پاک او را قدر نهند و حرمت تقسیمی را که خود کرده است نگه دارند. برادران با لشکر از ایرج استقبال کردند. ایرج در چشم سپاهیان آن 2 بزرگ آمد. او را مظهر شجاعت و بزرگی دیدند و به او سخت توجه کردند. این توجه سپاهیان به ایرج بر کینه سلم و تور افزود و آنان را به وحشت افکند. ایرج به آنان گفت میبایست همدل باشیم تا یزدان از ما خوشنود باشد. ولی سلم و تور با خشم به ایرج شکوه کردند و ایرج هر چند کوشید تا دل آن 2 را بر خود نرم کند نتوانست. تور با آشفتگی و خشم از کرسی که بر آن نشسته بود برخاست و آن را بر سر ایرج فرو کوفت و بی آنکه توجهی به زاری برادر و بیگناهی او کند
خنجر از میان بیرون کشید و سر او را از تن جدا ساخت و آن را در تابوتی نهاد و نزد پدر فرستاد و خود به جایگاه خیش رفت و سلم به روم بازگردید. فریدون بر سر ایرج که بیگناه کشته شده بود زاری کرد. چندین مدت میگذشت و فریدون بر مزار ایرج میرفت و عزاداری میکرد. از خداوند خواست تا روز انتقام عمر او را نگه دارد، اما خردمندی به وی اجازه نداد تا خود به خونخواهی پسری بر پسران دیگر حمله کند. اگر تا اینجای داستان از این سگ ویدیو خوشتون اومده، حتما با لایک و سابسکرایب کلی به من انرژی بدید. و حال ادامه داستان. چندین روز گذشت. ایرج کنیزی داشت که او را همسر دوم خود کرده بود. پس از چندی سهی همسر اول ایرج نزد فریدون می آید و می گوید: فریدون شاه، این دختر ایرج و ماه آفرید است، دختری به زیبایی ماه و نجابت پدرش ایرج. نامی برای او انتخاب کنید. فریدون گفت: قدمش مبارک ای سهی، تبریک مرا به ماه آفرید برسان. نام این پاره تن را ماه رخ می‌گذارم. او را نواخت و در حمایت خود گرفت. چندین سال گذشت. ماه رخ با پشنگ برادرزاده فریدون ازدواج می‌کند و از آن پیوند پسری متولد می‌شود و نام او را منوچهر می‌گذارد. او را پرورش می‌دهد و فنون جنگی و آداب رزم و بزم و شاهی به او آموخت. فریدون شاه او را با سپاهی گران همراه سردارانی کارآزموده به جنگ سلم و تور می‌فرستد. خبر این لشکرکشی به سلم و تور رسید. هر دو هراسان شدند. نامه پر از ابراز پشیمانی به همراه هدایای گرانبها به شیخ حکیمی دادند که تا به نزد فریدون برود. حکیم تا به قصر فریدون رسید، عظمت و شکوه آن بارگاه را دید، فهمید که هدایای گرانبهای سلم و تور در آنجا هیچ است و نامه عذرخواهی دو برادر را به فریدون داد و بیدرنگ برگشت. حکیم به نزد دو برادر رفت و گفت: او را نمیتوانید فریب دهید و باید منوچهر را در رزمگاه دیدار کنید. حال آنکه فرماندهانی چون قارن کافگان و سام نریمان، شیلوس و سرو یمن در کنار او جانبازی میکنند. سلم و تور سپاهی گران از روم، خاوران، چین و هندوستان تهیه کردند و به مقابله با قیام منوچهر هر سرزمین ایران برخاستند. مرسی از نگاه زیبای شما. در قسمت بعد میپردازیم به قیام منوچهر و جنگ با سلم و تور. لایک و سابسکرایب کانال 1001 شب یادتون نره. با یه کامنت زیبا منو خوشحال کنید. تا ویدیو بعد بدرود. همان مهتران از همه کشورش، بدان خرمی صف زده بر درش. ز یزدان همی خواستند آفرین، بران تاج و تخت و کلاه و نگین. همه دست برداشته باسمان، همی خواندندش به نیکی گمان. که جاوید بادا چنین شهر